دوستا و قومای گل سلام دی شاو برف زدت دیگه امروز کسته سکارم فارغ بودم از اسکولم فارغ بودم گفتم اما آدم بیا کم واک تیمای بعد از چشت کم موسم خوب شدت هوا لاوری است لیکن برفباری روک شدت بس موسم از تمپریچر از زیرو بال شدت ما گفتم بایم یک واک کنم کم در لیول یک گرد برد بشنن کم برف است دبلی گراوند کسته دبلی زمین دیون د تاک است شمو لیکرم میگن کم فروزن هم برف زده در لیک ور معلوم نمیشه چرکی یخک زده شر بس بلیش برفه لیکن به هر حال ما گفتم یک ریزه واک کنم بایم کم رفریشم شونم به زمین ترکی واک کنم قد شما کس دیکتنه رفلکشن خورم شیر کنم یک ریزه بندار کنم قد شما کس ده رفلکشن اصل ما میخواستم امروز یک اتمپت کنم که یک سایکو انالیسیس کنم سایکی آزره رکسته دعوا بسیار کلان دعوای دیگه ما کسته دعوا نمونم که ما مطلب سایکالوجیست هستم چرا نیم ما البته ما انترودکتری کورس آیش کدوم لیکن ایتر دعوا نمونم که ما سایکالوجیست هستم چرا که برای کسته تو باید گو پروفیشنل دیگری و پرکتیس کنی که ما اردوش نکدم البته ما کسته فهم از خود خوره یک رفلکشن از خود خوره فی الحال چرا که ما خود معذره من معاشره حاضر کلان شدم هر روز مطلب حاضر گور که از مختلف چیز هست گوشنم میشنم میکنم ابزرو کنم لانگ ترم ابزرویشن هم خاطر و دویم چرا که همو بنیادی نظریاتی نفسیات را خبر هستم مطابق همزو مطلب د ذهن مای که مطلب بعضی اکسپکت از میتونه بعض چیزا را اکسپلین کنه و زمور قد شما شیر منم شما میتونین قد از ما اختلاف کن اونایی که واقعا سایکولوژیست است در زی فیلد مطلب پروفیشنل آدم است اونا میتونه تنقید کنه مرا میتونه مرا بهتر گاید کنه بوگه کدام جای ما غلط است تصورات ما یا مطلب فهم از ما کدام جایشی کمی بیشی داره یا مطلب میتونه صحیح باشه به هر حال دعوای یزینه که مطلب واقعا ما سایکی از رنج انالایز نم وقت که ما سایکی از رم که مطلب همو کلکتیو سایکولوژی شی یک نفسیات یک مردم را که مطلب بله اندیویدوال خود تو اپلای نمیتونه چرا که هر اندیویدوال از خود جدا نفسیات داره لیکن تو وقتی که یک مردم یک سایکی داره یک نفسیات داره تو منی هر اندیویدوال چی مطلب پورشن از تو کسته میگنی مطلب پرسنتیجی از او ذهنیت را کسد تو بلش میگنی تا زنج مطلب لیک معلوم میشه چرا که مطلب طرف بایم بالم مازو طرف مادم طرف تا لیکر کسه شمو کسه میگنی مطلب قص برف شاو کی زدت بله درختا بود دیگه شما بله شاخه کسته نمیگنی چرا که مطلب روز کی تمپریچر ناله اباف زیرو دیگه او کسته کم او کده برفار کسته خاص تو بله درختا لیکن خاموشیه بزم خاطر مر گفتم بایم کسته ما واک کنم بس ما بلی برف اکلو واک کنم اونم تله بله لیک واک کنم چرا کتاب عالم کسته برف کورده اصلا خب ما بوری کسته از طرفی تاپیخ کسته ما قد شما کسته گفتم که اگرچه مو نمیتونیم مطلب اطلاق کنی وقتی که ما مطلب نفسیات یک قوم را کسته گپ شمیزنیم مطلب سایکی یک قوم را گپ شمیزنیم بله افراد بله اندیویدوال لیکن مو میتونیم رفلکشن از او کسته بینگرنی ریشو از او مطلب کسته دمانی هر چیز کسته منیز بینگرنی خو این حالی دیگه وقتی که اونایی که مطلب بیسیک سایکولوژی میخوانده اونا تا همش خبره که نفسیات کسته از خود مختلف نظریات داره که اونا رو منی مختلف گروه ها کسته تقسیم بندینه دیگه همزو خاطر ما صرف یک حصه زیر کسته ما میخوایم قد شما شیر کنم او گروهش که ما مطلب قد شما میخوایم شیر کنم او کسته ما میگه سایکو انالیتیک تیوری کسته بنیانگذار یزی کسته فراید است شما تو هم شما نامی سیگموند فراید شنیدین بس دیگه از او بعد چی کسته یک کتن نامی دیگه نام خو مطلب منیز کلوه مطلبی چرکی چیزه لیکن یک کتن نامی دیگه که مطلب بعد از فراید واقعی نامی کتا داشت که قابل ذکر است او اریکسن است خب فرق منی فراید قد اریکسن چیز است اول ما مطلب یک بیسیک جلدی کتا گواش میگم تاکه مطلب مو بفهمی
که مطلب سوچ از ما از کجا مایه و ما چطور نفسیات حاضره را مجموعی شیره مطلب مو کلکتیف سایکی شیر ما مطلب از چطور کسته اینالایز منم امروز کسته و چی نتیجه میگیرم ازش کسته. خب فراید کسته ما نم دیتیلش نم خالی خود میگم که مطلب گفت که به ریزگی انسان کسته استوان زیاد سنسیتیو پارت است دیگه او کسته بالکل از نونوگی ولای سر کسته در او گپ شمیز نه دیگه او کسته از مختلف استیجز کسته انسان بنزو کسته تیر میشه دیگه ما دیتیلش نمیگم چرا که برای بعض از رگو شاید یه مناسب نماشه بعض رگو شاید خوش نه چرا که فوکسی چیزه کسته زی فراید کسته زیادتر دبلی جنسی سے نونو هسته لیکن او چیز که امپورتنت هسته او است که مطلب اولاد ریزه از خود گزی که استیجز کسته تیرم شه و اگر تو مطلب از منی هر استیج بود تو باید یک چالش داره مطلب یک مشکل داره تو باید اون مشکل از او ساتیسفای شنه یا حل شنه اگر اون نشد دیگه او ریزگی کسته او فیکس میشه اصلا یعنی امپورتنت گپ که ما میخوایم بگم که میخوام طرف اشاره کنم اینوی گپ است که نفسیاتی اولادای ریزه مطابق فراید کست از مختلف استیجز تیر میشه و هر استیج کست او باید یک مطلب حساب کنو که یگو اکسپکت داره که او کسته باید سیتیسفای شنه اگر او کسته سیتیسفای نشد یا او چیزا نشد بزو کسته اونجا فیکس ممنه و او فیکسیشن کسته او پورا عمر شی یلا نمونه ایسی نفسیات از او ممنه او در صورت سایکی در صورت نفسیات و هم در صورت بله جسمانی والا کسته فیزیکل کسته هر دو طرف کسته او در خود کسته ظاهر منه در پورا عمر شی کسته در مختلف اشکال کسته خود کسته نشون ده در صورت نفسیاتی ناجوری هم کسته و در صورت فیزیکال بعض اوقات کسته ناجوری کسته بعض اوقات فیزیکال شکل هم کسته میتونه بگیره خب ما شما لیکر کسته نشون می طرف خب گبی است اریکسن چیز مگه باز اریکسن میگفت که نه مطلب هیومن دیولپمنت یا مطلب پرورش انسانی صرف در ریزگی نیست بلکه کسته جاری ممنه کسته تو کلانی تم کسته باز اختلافی فراید قدر اریکسن منیم زی است که مطلب فراید کسته صرف دیولپمنت کسته ده حد دولتای ریزه میله باز اریکسن میگه نه این کسته مختلف استیج در پورا عمر تو ممنه مطلب خدا خو اشت استیج کسته ور در تقسیم بندی کرده خب چایی که مطلب ریزگی باشه کلانی باشه یک چیزی که مطلب امپورتنت که ما گفتم که ما قد شما میخوایم چیزا کنم اونمو است که مطلب دیولپمنت انسانی کسته از منی چیزا کسته تیرم شد از منی استیجز کسته تیرم شد ما طرف بال مورم چرا که طرف کسته بس برف زیاد میشه چیزا کسته میخوایم طرف اونی بورم کسته بیشنم قد شما کسته بندارم که من خب چیزا کسته ما میخوایم از این چیز نتیجه بگیرم از این نتیجه بگیرم که مطلب دو پیغام امپورتنت ہے یک است که مطلب مو از منی پرورش یا از منی دیولپمنت انسان که موشه نو که از منی مختلف استیجز تیر میشه بعضی نفسیات دانا میگه که استیجز ریجیڈ یعنی مطلب که است تو بعضی هم گای ریجیڈ نیست بعضی هم گای صرف ده حدی اولتای ریزه بعضی هم گنا تو پرو عمر کسته از منیزو تیر میشه به هر حال مو منیزی دیسکشن ها کسته نم برم چرا که بیس از ما نفسیات نیم بیس از ما سایکی حاضره کسته بودم تر که ما قد شما اول گفتم دیگه نال کسته دوباره کسته مو طرف کسته برم خب حاضره به عینی به حیثی یک قوم هم کسته مثل دیگه مردم ولی از منی مختلف استیجز تیر شده شما خبرن که تاریخ کسته از منی مختلف ادوار کسته تیر میشه و شما اگر هر دور که تاریخ بورن شما میگن اون مردمای هر دور دزو دور که تیر شده اونا از خود یک خاص ذهنیت داشتن یک خاص نفسیات داشتن یک خاص تکنولوژی داشتن یک خاص محدودیت داشتن که اونا مطلب از او استیج تیر شده اونا کسته the next stage رفته بلکه مطلب شما مثال بدم مثلا مردم
یک زمان که است مردم من دهات بوده، اکثری آبادی انسان ها من دهات هم شده، شهرهای بسیار محدود شهرها بوده و شهرها که است ریزه بوده. از وقت که انسان دور صنعتی دور که ما شهرها که است پیلاو میشه، شهرها که است کلان میشه، مردم از دهاتا کوش نه طرف شهرها ما، یعنی برای شهر جور شدن سو صنعت که است بسیار امپورتنت بود، اندستریالایزیشن که ما دور شدیم. و برای ازی که تو وقتی که اندستریالایزیشن آمد و بسیار چیزا رو چینج کرد، نظام تعلیم رو بدلی کرد، چرا که وقتی که اندستریالایز شد، اندستریز که است تربیت یافته آدم‌ها کار داره، نه صرف برای ازی که پروداکت رو جور کنه، بلکه و آدم‌ها را کارگرا که تو چند هزار آدم رو منی فکریا که تو میری برای کار نیم برای منیجمنت ازو، بس برای ازو که تو قد کلو آدم را تنخواهش بدی و پروداکت بری و اینوستمنت بری و اون مو که است قد خود یک فاینانشل سیستم که است قد خود خوردن و از اینوسترز که است دغول مای تو که است نه صرف از خود یک دیستریبیوشن سیستم که است برای جور نه و ضروریات یک کمیونیکیشن سیستم جور میشه برای که است تو مطلب یک بلوک اکسپکتی چیزار که است بدلینه و از اون خاطر هیچ چیزا که است تمام دیگه چیزار بلش سر میشه، مثلا بلی کلچر انسان هم مثلا تو که زمانی یک دیهات برو بدرم شه که مطلب تو ریزن نیتی گریتی کمیونیتی است، وقتی که تو منی فیکتریز مایی که منی زو هزارها آدم یا تو منی شهر مایی خو لازمه شهری زندگی که است از خود خو مختلف ریکوایرمنت داره، مختلف چیزا که است داره، پس همزو خاطر مطلب ای بسیار کلان تبدیلی‌ها که است منی انسان ها که است مای در بنیادی اینمزی چیزا که است نه صرف که است مطلب نظام تعلیم مونتر که ما گفتم، بلکه او هر اکسپکت زندگی از نار که است تبدیل نه، حتی که سایز فامیلی که نال مثلا اگر شما اعداد شماری امریکا را اگر شما بگیرین مثلا که است سایزای فامیلی بسیار زیاد ریزه شده دیگه، مطلب یک زمان ایوریج سایز فامیلی امریکا مثلا 40-50 سال پیش که است 6-7 نفر بود، یال که است تقریبا د 2-3 نفر که است رسیده و بعضی ملک‌ها است که کرتا مگده مثل سنگاپور وری که است کرتا بیلو 1 رفته، تو یقین تو ما یعنی بیلو 1 مطلب اون عدد شماره که ول اینترنت شما که است میتونین برن توخن پیدا کن دیگه، اینال ایوریج سایز فامیلی از رقم شاید یک زمان که است 10-11 نفر 12 نفر بودن، یال که است شاید 5-6 نفر مونده و ما پیشگویی میتونم که در آینده سالا شاید 3-4 نفر برسه و از کدام شاید از بعد ریزش دبور تو مطلب سایزی فامیلی که وقتی ریزم شو یک گلوک اکسپکت تو که سر اندازم شه از اینکه مطلب تو شطور خانه جور نفرم سال گاز من تو اولی جور میکرد دیگه منیش گلوک کمره جور میکرد که است یالی مردم ولی 1000 فوت 12 فوت والا که است ریز خانه جور نک مثلا بیدروماش دبال باشه هم چیزی تو بلی هر اکسپکت تو که است نه صرف بلی اقتصاد تو بلی اینکه تو شطور خانه جور نه شطور نان مخوره شطور ترانسپورت منی شطور تعلیم حاصل منی د کجا کار منی قد کی ارسینی هر اکسپکتی لایف تر شطور اینوستنی که است تو اثر انداز میشه وقتی که تو از منی اندستریالایزیشن دور که است تیر میشه، لیکن بدقسمتی از رایی است که از منی اندستریالایزیشن از منی اندستریال پیریود که است تیر نشد یا اور که است تیر شد و نه گرد بر دی ازره که است محاصره بود، زرخیز زمینای ازره که د گرد بر دی دریای هلمند و د زون ازره بالکل میټاو شد دیگه دیگه قسم د ازرگو د منی کوای خشک بند مند که گرد از او کوا که است او کوا که است مو خزبوت کی بیله اور که است سروایول شرکنه نه مثلا سایکی اقتصادی ازره تر شدت که وقتی بهار شد گرمیام شد اون د فکر ازی بود که چطور زمین کشت کنن شیر میر جمع کنن میوه خشک جمع کنن خاشه جمع کنن برای خیاتیر کنن صرف برای سروایولی که 4-5 ماه خیا بود صرف برای که مطلب سروایو کنه پورا بهار و گرمیا کس مقصد چنود که صرف خیار کس و سلامت تیر کنه تا دیگه بهار کس دیگه خاطر تو مثال از رگیرم شنده که مگه بزرگ نمیر که بهار می آید کس
دیگه اینمی خو طور درو چیز نشون میده مثلا سایکی نفسیات یا ضرر درو نشون میده که مثلا یه گودن بوز داره که مثلا خوراک از او شاید پورا نتونسته از خاطر موقع که است بوز نمر که بهار مای بس بهار که است لفاس اوز مشه وزو تیم که است خوراک اویلیبل مشه چر که فیلال زمینا که است انتر کینجی در اوپشن که برف زده دیگه طور خوراک که است ملاون میشه فیلال نمر تا بهار مای دیگه اون تو خونو مثلا ای ضرب المثل کسته یک واقعیت در چیزه کسته اینمی که مطلب آزرگو از منی اندستریالایز پیریود تیر نمیشه و شهر جور نمیشه دیگه مطلب کلانترین شهر آزر فیلال سرن بامیانه خوشنن که مطلب تهانوز شکل یک دهات داره دیگه مطلب خوریزه حقیقت بگیم مطلب شهر جور نشده تور تاون شاید گفته بیتنی شهر جور نشده سیتی جور نشده بامیان کسته دیگه باقی کسته دیگه چیکار بشه آزرگو که مطلب منی دهاتا که مندن ریز دهاتا بزینا کسته چرکی منی دهات مندن و کافی دیر مندن از دیگه دنیا کسته جدا مندن آیسولیت شدن تجارت نشدن کلچرل والا اکسچنج که گاز من که مطلب یک قوم آزاد وقتی تو منی شهر میشنی مردم مور مای نو ایدیاز مای نو کسته اسکیلز ما نو چیزا ما تمام از چیزا کسته برو بداشته بودم خاطر کسته ذهنیت چرکی اقتصادی از اقتصادی قریه بوده همین که مطلب بهار و تابستان را کارم کرده برای اینکه مطلب زمستان خور سروایو کنه زمانش تیر شونه اونمو چیز کسته حصه سایکی از را جورم شد دیگه مطلب چرکی منی قریه کسته تو دیپندنتی دیگه بلیزی که تو مطلب سروایو کنی تو دیپند نی بلی دیگه همسایه کسته که تو مدد کنه د کشاورزی تو مثلا د دهقانی تو کسته د مالداری تو کسته بس برای آرسیام کسته مطلب چرکی تو منی هم یک قریه اختان چیز منی وزون مو کسته حصه نفسیات از را جوشته آل از را خو مطلب چرکی گو استیبل دور نمونده که از منی که سوتیر شنه دیگه همزو خاطر وقتی که از منی قریه که برو بدن میشه وقتی که دو منی شهر مایگریت نشد اونمو چرکی اندستریالایزیشن والا دور کتیر نشد اصل گب که ما میخواست بگم که مطلب نفسیات که نگفتم که مطلب دو منی مختلف استیج اگر تو یک استیج رو تو اسکیپ منی زو تو کامیاب بی و ریزالو نم نزو تیر نمیشه بس تو اونجا فیکس مومنی چرکی از رز منی اندستریالایزیشن دور وشت نکده از او تیرت نشده دیگه همزو خاطر دماغ از را کسته اونجا فیکس منده منی قریه منده قریه فیکس منده یک استیج را کسته از منی از را کسته تیرشت همزو خاطر او سوچ قریگی کسته او حصه سایکی از را کسته جور شده دیگه همزو خاطر کسته مو کسته میگنه که وقتی از را دمانی شهرم مثلا مایگریت نه مهاجرت نه دمانی شهرم دمانی ملکای مای که اونا از منی اندستریالایزیشن یا که مطلب درو دیولپینگ است یا که مطلب واقعی اندستریالایز شدن در اونجا کام که از رگو مای همو ذهنیتی قریگی کسته اور کسته شما میگنه منی حصه نفسیات از را کسته اور شما منی اندیویژوالز میگنه ما گفتم که مطلب مو نمیتونی اپلای کنی یک نفسیات یک قوم رو بله هر اندیویژوال باز اندیویژوالایز مو واقعا دماغش کسته وسیع هستن قبول کردن چیزا کردن لیکن اکثریت یا از یک کلان حصی پورشنش کسته همون نفسیات دمونی شما میگن در حسابی پرسنتیج وایس کسته و او کسته فیکس شده است دماغ از را کسته و شمور گرد برخ میگن دیگه ضرورت اکسپلینیشن از ما نیست لیکن ما میخوایم چند مثال دیم تا که مطلب کسته کم برای شما کسته واضح شونه به طور مثال کسته می بحثی زبان را کسته اگر ما مطلب نقصاناش کلوش مو میتونین چیزا کن خودون چو منالایز کن لیکن ما فکر و سوچ از خود خورم اگر مثلا کسته شما همی معامله زبان را کسته شما بگنن خب معلوم دار که آزرگو کی دمانی مختلف علاقه نام مختلف لهجه هایش کسته مثلا گب مزنه فر مثال کسته یک آزره کی د کابل شته و زیاتر کابلی چل آزرگی کب میزنه یا مثلا غزنی چل گب میزنه اگر فر مثال ده جاغوری است کم زبانی جاغوری والا کسته منیش کسته لهجهش میزنه یا بامیان است فر مثال از دیکندی است یا فر مثال کسته از هرات است بزمو تر کسته فر مثال اگر تو ده کویته است خوب ای که مطلب نفسیات از رچر که نفسیاتی قریگیش ده دیگه مزو خاطر او چی یک کلانترین نقصان چی است که
او آزرا صرف ده حد قریخ کسته میگرنه. من تر گفتم که مطلب آزرا خب یک قوم دیگه، بس قوم کسته دایورس دیگه، علاقش کلانه از مختلف علاقه کسته چیزا میشه. خوینی ما یک دونه پول ماده است، ویلیج پول کسته یک دونه ریزه استریم حساب کن. لیکن آو شما از خاطر زی میخوایم نشون که آو زی کسته فریز نکده. الان که گرد ورد ما کسته برف زده، لیکن آو زی کسته فریز نکده. و هی کسته مور طرفی لیک کسته ما اونجا یک لحظه ایستادم شم چرکی کسته خوش اومد. شما این طرف هم میگرن، ما کسته شما این طرف هم میگرن. ما که واکنم چرکی آینگی پول گرم گرم آواز میگن. خب یک دونه ریزه لیک ما که لازم اینجا کسته ایستادم شم آو کسته تو اون چرک آو خوش اومد. خب لیکن ما قد شما کسته بندار خورمونم دیگه توخ کو مطلب مثال میدم که مثالی زبان را کسته. فر مثال یک آزره که در کاول مثلا کلان شده، او خیال نه که مطلب تمامی آزره صرف از نهازی کابل هی کسته و میگن. فر مثال یک آزره که در دیکندی کتش ده و آزره نهازی دیکندی هی میگن. مثلا یک آزره که was جاغوری سور تر خورد نمیتونه. فر مثال آزره که در بامیان است او مثلا آزره که دیکندی و ماده اور مثلا که دینوانی شاید پورا آزره نگرنه. مطلب خبره که می آزره لیکن انتر چرک دماغش دماغی قریگی مندنه مطلب فیکس میشه. نه گفتم که مطلب اگر تو یک استیج رسیدی تیر نمیشی او تو فیکس مونه. چرک آزره ذهن شی دمانی قریه هی بند منده امونجی فیکس منده و هر چیز را که استم زونی آزی که است او که است تو قمنه دیگه نالم زو خاطر که است ای دیسکشن یا آزرگی که مثلا دوباره زبان که است ما دیگه توخ کوم منی زو فر مثال نه اگر تو د چیزا گپ میزنی مثلا د زبانی مثلا مو کی گپ میزنی نال ما قد شما گپ میزنی زبانی کویتگی است یقولو قوما که است دولیزی که است اعتراض میگره دیگه نالی منی hi how are you I'm good thank you دیگه نالی توخ نال مثلا ما که آزرگی گپ میزنم آزرگی کویتگی است صحیح است. مثلا چرکی منی کویتا نیچرال قومی زبان نیشنل لنگویج پاکستان اردویه لیکن آفیشیل لنگویج که است انگلیسی است و خامخا تو که در اسکول موری چیزا که است که میخوانیم و سرانداز میشه لهجه یک مردم بدلی میشه. خاطر مو لفظای انگلیش که است زیاد استعمال نه. چرکی این رواج منی پوری پاکستان که است که انگلیسی منی زیاد استعمال نه و چرکی اردو مردم قد از او کلچرال رفرنس چیزی زیادتر اردویه و فیلمای اردو تو گونه درامای اردو تو گونه ناماد اردو است کلانای چیزیش تمام چیز مطلب د اردوی دیگه و از او کست بلش اثر انداز میشه. از خود یک خاص لهجه یک خاص زبانی خاص کست د اونچ کست پیدا کرد. بزمزو خاطر قومایی که فرم سال از دیگه جا است اونا مطلب بریز نه بسیار ایتر آزره که مثلا ما د آزرگی که میسم برای ما بسیار عجیب میلگه بعض اوقات که بعضی قوما مثلا ریکت نه موقع یاری آزرگی نیه مثلا شما آزرگی خراب کردین یا ایتر کردین یا اوتر کردین. به هر حال دیگه مقصد دیگه بازم اینه که ما سیم یا اونا سی یا کی سی اینه که مقصد دیگه بازم است که تو ذهنا فیکس شده. چرا اندستریالایزیشن ولا دور دی نشده فیکس شده ولی قریه اگر فرم مثال لگو کس از قریه شما که مختلف که بود او ذهن شما قبول نمونه. چرا دماغ اونجا فیکس شده صحیح اونجا فیکس شده. من خاطر نگفتم که مطلب مو نمیتونه اپلای کنه برای هر فرد که است. بعضی افرادی که از این استیج تیر شده اونا دماغش پراخه دماغش کلانه اونا هم گیاری خیلی مثلا یه دیگه معلوم داره یک آدم که دیگه ماحول دیگه چیز کتش بودم زیوان راحت تر گپ میزنه. گفتم فرم مثال ما فارسی ایرانی گپ دیم یا فارسی کابلی گپ دیم شاید ما کوشش کنم شاید بهترم لیکن او روانی که مطلب ما در زبان آزرگی کویتگی گپ میزنم شاید قد زو روانی ما گپ زده نتونم شاید ما تر گپ خور مفهوم خور رسنده نتونم. به هر حال گپ از مو کست موری طرفی از او چیزا کست حالان که دیگه شما خبرن که وقتی که غرب کابل سقوط کرد یک کلان حصی مردم که از کابل انجی مهاجرت کردن و از درجات خبر که از هر حصی از درجات چای که از دیکندی بامیان
چای که از غزنی، از جاغوری، از هر طرف که استازرگو مهاجرت کردم مادن در کویته تو مثلا اونایی مثلا در قد مثلا کاربارن اولی میخرن اسکول مورن میخوانن یک دنیز نکسته یک روزی تنشته که اونا زبان نفهمه منیم زو مردم مش زبان چی میفهمه لیکن وقتی آنلاین نوای میگه هر موز گاز شما زبان شما سر خلاص نمیشه دیگه مانس خاطر خنده ما چر که بعض اوقات او تر قومام کسته اما آدم آره گفته یار ما کسته این زبان شما نفهم الان که ما ورده کویته وش کردم پوزه سرش کسته ما ده کویته وش کردم اونجا کار کردن خواندن یا پر مثال ما زیاد دیتیلش نمیگم که شما شاید بشناسین دیگه به هر حال وقتی که متو تر آدم ما آنلاین که ما مثلا نگه تو باید تو فارسی گفته یا فارسی لکایی کنی یا مثلا کسته از علم به بهره و غیره و غیره ما نمیخوایم مثلا دیتیلش بون چرا که برای از ما هیچ چیز اهم نیست دیگه از خاطر ما کم خنده ما لیکن ما مفهم سر خلاص میشه از خاطر دی مفهم که مطلب دماغ فکس شده قصور از این انسان نیه قصور از این فرد نیه و ریزن از خاطر ازی است که یک است یک مسئله قومی آزر است که نفسیات آزر است در حد قریه بند منده فساد منده فیکسیت شده منچی است دیگه او هم تو خاطر دنیا رو از لحاظی قریخ کسته توغمه خب ما مطلب یک مثال دادم تاکي مطلب ما دوباره ریپیټ نم کې مطلب مقصد زمانی که ما بگم کی بده کی خوبه اینجا مقصدی خوبی بدینی یک مسئله قومیات راسته که مطلب مو زمانی اندستریال پیریود کسته تیر نشته وهی نه و یک ذهنیت ازرار که فکس کده هر حسی ازرار هرت یعنی شما مثلا بنی سیاست هم اگر توغونه چای که بیسک لوکل سیاست باشه چای که افغانستان کویته ایران هر چای که شما توغونه توغ مطلب شما هرت منه ازرار کست هرت منه توغ ازرار ده حد سوای یک آدمی که از قریه خود چگه نباشه از محله خود چه نباشه از علاقه خود دیگه او از ری زو که برو رو قبولت نمیتونه من مثلا مثال کویته رو میزنم مثلا اگر ما از فرض کو مثلا ما اگر از مریاباد است ما بروری ولا قبول نمیتونم حالان که و اگر فرض مثال ما از بالی سی از رئیستم تاینه است قبول نمیتونم تاینه اما مریاباد را یک دو گلی بال دو گلی تا ولا کست قبول نمیتونه زین چی تو مطلب چرا شده چرا که ایسی نفسیات ازره نفسیات سایکی ازره کست این چیز بد قسمتی کسته جور شده و خوبی از این مثلا کست نفسیاتی است که تو موی خانی مثلا که مثلا ما گفتم که مثلا سایکو انالیسیس که ما درو گپش میزنم خوبی از است که کانسلینگ مدد دونه دیگه همز خاطر وقتی که تو مسئله را مفهمی مسئله را ایدنتیفای نی و تو موگی یک آدم خبر میشه بس تو کانسلینگ نه بس کانسلینگ اور مدد نه هلپ نه بس مقصد همزی ویدیو هم که استالان کی دور دراز میشه دیگه بندار مطلب ما نمیگم علمی ما دعوای علمیت اینجا نمونم مطلب رفلکشن دیگه لیکن اون کستا برای شکست مدد میشه خب تو کنم اینجا یک دونه پوست رستم پوست کستا بیخان پوست کوینی کستا بلک چری کستا اینج درو گوی چیزا نکینیش کستا اینی درختی بلک چریش خوب بلک چری نیه چریش خود درختی پاین وری معلوم میشه شاید اینی درخت بلک چری یا اینی شاید اینی بلک چری باشه معلوم نیست دیگه بلکه بلک چری جور با فعلا همار خالی پاین کسته اینجا معلوم میشه درختای خب واپس موری طرفی بندار کسته دیگه نقصانات زیر شما کسته دمنی سیاست میگن لیکن تو نه صرف کسته ده حد کویته شما میگن ده حد افغانستان هم میگن وش کردین که مثلا حزب وحدت کسته یک حزبی که حاضر بسیار خود خونجگری کسته تیر کرده دیگه اورم کسته یک ویژنری آدمی مثلی چیزام عادت مزاری وری آدم عادت دیگه توخ مطلب فرق مزاری قد دیگه ازرگو دیگه رهبرای ازره منی امزی بود نه که مطلب مزاری از اندیویژوال امین نفسیات ازره رو میده کرده دمزی فیکسیشن خود برو بدر تنیسته دیگه امزو خاطر کسته او دیگه ازرگور قبول کرد ازرگور جمع کرد دمنی یک حزب وحدت کسته توخ که مطلب یک ویژن بعض مردم هم گیارو سرش از اقتصاد خلاص نمیشد از جنگ ختم نشد مطلب نظامی و علا مسئله ختم نمیشد مثلا و سیاست روز و قضیات خبر به هر حالت چی بود نبود مطلب توخ کو الان که صرف خود کمزی بندی
فیکسیشن نفسیات جمعی آزره که خود برو بدر که تنیستت که مطلب آزره را از حد قریه برو اگر کن دینانی قوم بینگرن او تنیست مطلب افراد قوم خود یک جای کست جمع کن او برای خود که یک سیاسی قوت جمع کن لیکن بعد از اینکه مطلب خود مزاری و بدقسمتی که نمان بعد از تو دیگایش کست میراث دارای مزاری کست دماغ خور از منی قریه برو بدر نتنیست فیکس شدت امزو خاطر رای زور ادامه داده نتنیست واپس رفت منی ریزه گروه های قریگی و فامیلی و وغیره وغیره کشتم شما قصهش خبر ندید که ما برایشم کسته چی ریپیت معامله چنگیز خان می ترسته برا ازرگو خودون خود چنگیزی موگه یا فر مثال موگه که مثلا مغولی لیکن چنگیز خان کسته چیز فرق قد باقی آزره کسته چرا که آزره کسته صرف فتوحات چنگیز خانه تو منه صرف دلیریش رو تو نه دیگه مردم صرف خونخواریش دونه الان که چنگیز خان مثل از مستور یک آدم بود دیگه مثلا یک آدم قتلوار چند نفر کشته میتونه جنگ میتونه مثلا سوچ کن لاجیکال آدم بشینه سوچ کن هر چقدر تو دلیر باشی آخر شانای تو شل میشه آخر بازی شل میشه قتلوار تو چقدر جنگ میتونه قد نیزه چقدر جنگ میتونه قد تیر چند نفر زده میتونه چند نفر تیر قد خود برده میتونه خوب دیگه دزینی که مطلب تو چقدر دلیری چقدر مطلب جنگی تکنیک یاد داره و غیره داره اصل چنگیز خان کلانترین کارنامه شی بود که مغولا مثل امزی دوری آزره و رونا دمانی قبایل فکس شدد دماغای قبایلیت کست داشت و او دور قبایل هم بود مطلب شارع بسیار کم بود آبادی چیزا بود چنگیز خان کست قوم خورا از منی امزی برو بدر کرد امزی فکسیشن کست برو بدر کو کټه سوچته نیست امزی خاطر اون نه صرف ده حدی مغولان سوچ نستو بلکه ده حدی جهانی کست در سوچ میکرد یعنی مطلب شما شنیدین که اون چنگیز خان هر قوم هر قبیله رو شکست میداد چای مغول بود چای که ترک بود در چه که ترک و مغول همزون شروع شد دیگه قبایلی ترک و مغول یک جایی شد خورکی کرد از این پیش چنگیز خان جنگ میکرد دیگه یعنی خودش خبر نه که چیزا کست تارتارا که مطلب د مغولان بسیار نیز دیگه بابی چنگیز خان کشتد لیکن باوجود اون وقتی که چنگیز خان تارتارا وقتی که شکست تارتار خیلی قوم خونی یک قبایل است هر قبیله که شکست میداد افراد از او کسته حصه چیزی جرم شد همزو خاطر از هر قبیله یک دنه بچهش میگرفت نگفتی برارم هستن مطلب اگر هر قبیله که حصه چیزیش میشون کدی نه کسته برارم است اگر تو دشمن چه نبودی قچی جنگ هم کدی تو کسته چیزش جرم شد تو برار چنگیز خان ما تو خندی طرف موماد یعنی گردی لیک از این کسته لیک معلوم میشه ما کسته درو واکمونم گردی لیک کسته درو کسته خب واپس موری طرفی چیزی طرفی بندار کسله کلانترین کرامات چنگیز خانی بود که او تنیست الان که امیم روزن منگولیا تو مطلب ایسی آزاد ایسی منگولیا توتال 3 میلیون داره امیم روز او زمان خو شاید چند صد هزار بوده دمنی میلیون نمونه میرسته لیکن او کسته قومایی که چند برابری مغولا بود اونار کسته تنیست شکسته چطور شکست تنیست خود زوری افرادی قوتی منگولا خو نمیتونست او در بود که هر قوم رو که شکست میداد افراد از کسته حصه شکست جرم شد تو خود از حدی چیزی که برو بدر کدم زو خاطر او تنیست دیگارم کسته هضم کنه از بدقسمتی یعنی که مو درو فکس میشی نصر مو حاضری خلا هضم نمیتونی چی که مو دیگه قوما بایو کسته جذب شنه حسی آزره جوش نه و آزره قص کټه شونه که مطلب کسته بیت نه دیگار کسته چیزا کنه بیت نه خودتون زی محاصره کشیدم زی محاصره خود کسته برو بدر شونه دیگه یعنی فکسیشن نه صرف آزره کسته از لحاظ سیاسی د میدان زده همو نتنسته همو یمزو چیزی که شده همون محرومیتی که بعد از قتل عام شده همون محرومیت خود بلکه اون محرومیت دوامدار نه کلانترین رکاوٹ شی فیکسیشنی از راست دبلی چیزی است و میگه بله اقتصاد هم شده امروز که اقتصادی دور گلوبالایزیشن مایه این مطلب گلوبالایز شد دیگه الان مدر پست گلوبال ورلد مورینی ورلد دوباره درو بله تقسیم میشه تو خازمانی گلوبالایزیشن بهره از مو صرف ده حد مهاجرت شده و تجارت یازر تهانوس تجارت خانوادگی تاوال چیزا شده ما خود ما اینکلودینگ حسی امزو هستم چرا نفسیات از مو تر جور شده که اپورتونیتیز واز نمیتونم جور نمیتونی در او کس موضوعی چیزا کس برو بدر شده نمیتونی تراست نمیتونی نگفتن که متا وقتی که تو زمانی صنعتی تیر شده و تیر میشی او کس
کارپوریت ما یعنی کارپوریشنز کست جور میشه او کست از حدی خانه و فامیلی کست برو بدر میشه اینوستمنت هم کست اون موتر میشه اینوستمنت هم کست دمونه استاکس مورا منی شیرزی کمپنیا مورا د گلوبال لیول مورا دیستریبیوشن تا موتر میشه خلاصه چرا که مو ذهنیت از مو ذهنیت قریه است مو اقتصاد رم کس زلی است توقع نمیتونی تکنولوژی رم توقع نمیتونی مو ترکست مو نظام تعلیم خورم حتی که نظام تعلیم مو ده حد قریه است حتی که ورزش رکست مو ده حد قریه الان که از رم مو بسیار تعلیم یافته قومی بسیار تعلیم خوش داریم ولی تعلیم بسیار زیاد خرج نی خو حصه از تعلیم چیز بوده یعنی مطلب شما بشین ولی دل خودم شما کسته سوچ کنین including me از مو انوست که مو individually موری یک چیز چیف منی دیگری کسته در گردو خوب اوزونی حصه از مو از علم اینمیه حصه از مو کسته از تعلیم کسته واقعا اینمی است مو منی علم کنتریبیوت نداره شما گودر نوبل پرایز از ربینگن یا د بنیاد علم شی کمپنیا جوړ شده باشه اندستریز جوړ شده باشه یگو کلانترین چینج دمونه انسانی زندگی ها شده باشه این ترکی باقی کسته از علم کسته میگره فرض مثلا ما کسته بیولوژی خواندم یا فرض ما من جیولوژی خواندم منی خو ما گو چیز ایجاد کرده گو چیز برو در کرده نتونستم از خاطر اینکه ذهن از ما ذهنی قریه‌ای منده نه دیگه ذهنی هزو فیکسیشن منده که مخالف است از پشت دیگریز کسته دوال ها ما تازه درو کوشش خود برو در کنی درو سوچ نه فکر نه و درو پیغامم کسته درو میدی و دیگه کسته خاطر از میتونه چرکی دیگه تیم ورک جورن و تیم وزنا کسته گلوبال است مشترک کار مسئله است هر مسئله یک جای کیش دن فندینگ پیدا نہیں ایک جای کی ٹیم ورک شده کس ریسرچ منه نگوشیس پیدا نه گوشیس کی پیدا کرد یک جای کی شده بنیاد گو بزنس جوړ نه گو د کمپنی جوړ نه گو کارپوریشن کس جوړ نه تو مطلب مشترکه کی قرار مونه اونا کس دگو نتیجه مرسنی بعض چیزا کس لیکم واس شده مطلب ویو کس واس شده درختا کمپاس لیک کس زنجی بهتر معلوم میشه منظرش کس لیکن ما درختار خوش دارم چرا امروز روزی برفی است ما خوش ما تو شما میگن پاینز رو این طرف هم میگن پاین تریز رو این طرف هم میگن از خود لیک کده پاینز کسته چیزاش ما تقریبا قبل ختم میشه ما درو کس لیکن کلوجن ورسم خبرم قبل کس دور درازم شه لیکن قبل چرا که اهم است دیگه امزو خاطر اگر دور دراز شدم کس بریزی کس ارزش داره دیگه خب اگر مو بخوای تقریبا ما کافی دور دراز گفتم مسئله ما تقریبا کوشش کردم که واز کنم بگم که مسئله کسته چیز است دماغ است سایکو انالیسیس ما کسته یعنی نتیجه شسته خو از بعد ما کانسلینگ کسته اور چیز میتونه مطابق فهم از ما مطابق چیزی از ما خب حلی مسئله کسته منی چیز است حل مسئله اینی است برارم که ای گپ مسلسل زدشنه بار زدشنه ریپیت نه خالی از گفتو از من نمیشه باید هر ما گفتم که چرا از دماغش فیکس شده ولی قریه رسیده به حد قریگی شده و آدمایی که مذهبی است و آدمایی که تعلق شده گو پارتی دارن تعلق شده گو طایفه دارن دگو قبیله در هر صورت گروهی هر کس در هر لیول اینفلوئنس رده باید دوباره گبی این نفسیات جمعی از را اینجا گب زدش نه و هر کس باید رول خداش نه این گب باید بار ریپیت نه چرا که ریپیتیشن هی علاج است که مثلا تو یک گب ریپیت کر بس مردم است قبول تاکه تو ریپیت نکنی تاکه بار گفتنش نه در مختلف طریقه مختلف آدم از را قبول نمونه که ذهن نه فیکس شده در ولی قریه چرا که هر کس میگه معلومم دیگه همون در که ما بندار کوشش نم که بگم یار ما خبر مسئولیتی محل مسئله رسولوشن دیگه هم مطلب پیدا کنه کس مختلف طریقه خود خوب بگه یار تاکه از رو بفهم یار بو واقعی ذهنیت جمعی از مو فیکس شده و برای اینکه تو از این فیکسیشن تو خود برو بدر کنی باید کانسلینگ شونه دیگه کانسلینگ فرد نمیشه ده یک فرد نمیشه این کانسلینگ جمعی میخواد هر فردی از زردی کانسلینگ داره چرا که ما گفتم هر فرد یک ریشو یک پرسنتیجی از این کس ذهنیت جمعی کس متاثر میشه بعضی آدم زیاد است خود نشون میدم تر که ما تر گفتم که فر مثال کس الان که در کویته زندگی کرده الان که اون چیزش ده لیکن اگر ما در آزرگی کویتگی والا کس ده ما گپ میزنم الان که او خودشم در زیبان کس ده گپ زده قد مردم توبال شده چیزش ده لیکن اونلاین که ما فر مثال کس او
سوخته میشه قارش ما که مثلا چرکی است مو باید فارسی باید گپ دی اگر ما اصلا در فارسی گپ نمیزنی علی کاینه مونی فرم سال کست مو ده حق حاضر کست خدا ظلم مونی خدا مو درو چیکار مونی چیکار نمونی چیکار واخه خب به هر حال واپس کست موری چیزا کست دیگه گفتم سولوشن از این کانسلینگ است و این کست چرکی یک قومی مسئله است از سایکی جمعی است علاج چم جمعی میشه علاج زیر یک فرد نمیتونه یک اندیویدوال نمیتونه انلیس که چنگیز خان باشه انلیس که بابا مزاری باشه که مثلا کسته یک تشکیلات جور کنه و او تشکیلات کسته مردم را کسته جمع کنه پرکتیکلی بیتن اور کسته نشوده ده بیتن از که زمانی از استیج برو بدرشنه و لازم نی خالی سیاسی باشه میتونه و معاشی هم کسته باشه و میتونه از لحاظ تعلیمی باشه و ما به هر حال د عنوان یک فرد قوم که خبر میسیم زی قوم مندوم احسانات زی قوم بلیز ما است شناخت از من زی قوم است به هر حال هر جای نیک صورت کسته مدد و سپورت از نکسته شامل حال از ما بوده ما مطلب حسی از خود خواندم زی حتی دانم که مطلب می گبره در مختلف اشکال چی بار کسته ریپیت کنم بشک ما نمیگم که مطلب امپلیکیشن از کسته کلان است ده دی توان از خود کسته کوشش منم چیزی از خود کسته و شما هم میخوایم که مثلا کسته کنین و ریزن چیه ترسته چرکی الان که هر نسل که تیر میشه کم میشه لیکن واقعا ما شما رو بگم که این نفسیات جمعی که فکس شده از یک نسل در دیگر نسل درو منتقل میشن مردوار میگن مثلا در فاتحه در عرصیه در سیاسی جمعه در گفتگوهای آنلاین است در هر جای دیسکشن ها کس دیگه قریه خود را کس پروموت نمی ذهنیتی قریه گیر کس پروموت نو دیگر نگاتیو مگا تعصباتی دم بنیاد شو نشمو میگن دیگه بندارا موشه دیگه جنگ فسادایش تمامیشم روی دوری آنلاین کس شمو میگن مردم یک دیخ دوکارینه هزار گوی کویتا کس اونایی که مثلا یک دیگه خوری یک ماجر بگه دو که زن و فرزند که سکنو خواره که ایتی ترشونه خیال که ما تا فایده مگم دیگه آده نقصان مگه افر مثال دیگر وطنی بگی یا مثلا چیزا کنه اونایی که از دیگه وزنا کوی تگار تخمره کو مسخره کو وزار ای قریه دیگه قریه کنه به هر حال شما از این چیزا که است خبر است دیگه ذره دی ریپیتیشن از من است لیکن مقصد که از مست کی گبا درو منتقل میشه برای نسل آینده کسته و اینمی کسته دردناکی از این گپ اینمی است که یک سایکل که